کوکتل هم دارم. نه مغزای تازه شون یه ساندویچ مغز بریم. یکم دیگه بریز آقا. من امام خمینی دقیقا سر ایستگاه امام خمینی. ساندویچ مغز. فقط دیشستی ها میدونن چی ها. بیا امام خمینی. ساندویچ مغز پرملات. دوتا بدن. دیگر هم داری؟ با هر موقع آماده شده دارم. کار میکنم میشه پیش من بریم کنم. من جگر مرغ. این سبز رضا در دردش مخالف شما. آقای دست رو درد. یه دونه واسه ما بگیرید. وایستا بوی. بشین آماش استراحت کن. بفرما این قلدر دروش ما این قدیماشه الان اشکنه یه چیگر بنده 45 تومن. نه 5 شام 5 شام میده. بچه‌ها گذره. من جگر مرغ. صد
65 تومن. قابلم نه. اینم بندری با جیگر. چه جیگر بندری؟ جانم. فلافل داره. ناموسات پیتزاییه یا زبان گوساله سیگاره؟ بله. این ساندویچ زبان. یه دونه شو. نمیخوایم کمکتون. اینم خیارشورش، اینم گوجه، اینم کاو. اینم 3 تا ساندویچ. یه این ساندویچ مغز رو بگیر. سس هم نمیزنه جون. میدون استاجی بیه میگن پرملات. این ساندویچ مغز رو داشته باش. اینم چی بود؟ جگر مرغ. اینم جگر مرغ. یه ساندویچ سالم. با لوات بازی میکنم. یه ساندویچ دیشستی. اینم ساندویچ زبان گوساله که اول پخته میشه، الان هم که دیدین سرخ شد و با مخلفات. حرکت حرکت.
فرید جان حواس حواس وقت کنی چند جا اون باشه مال گوشنی هم باشه حواس بیت تا کرد همین جگه پامه اون جگه اینجا بمیده شنگیره دی برو نه بزنو یه دیمه بسرندی کنم این چه ساندویچی است؟ این آتا گیجه مونه بگیر میشه دامبون میخوره و پنیر سامون میاره 90% میخوره تا قاچ پنیری بگیر باشه